سلام و درود خدمت همه شما عزیزان. با 11مین ویدیو از سری آموزش‌های اکسل در خدمت شما هستم و در این ویدیو می‌خوایم به طراحی تیبل‌های اکسل بپردازیم. شاید بگین که خب تا حالا تو این ویدیوهای قبلی این همه جدول درست کردیم، دیگه این ویدیو برای چی هستش؟ اون چیزی که ما درست می‌کردیم جدول‌های دستی بودش و وقتی آموزش رو ببینید متوجه میشید چیزی که ازش صحبت می‌کنیم یک ابزار اکسل که تیبل سازی می‌کنه و یک سری امکانات و قابلیت جدید رو به شما میده که هم تو کارتون میتونه سرعت بده، همین که یک سری کارها رو که قبلا باید با فرمول نویسی انجام میدادید اینجا خیلی ساده‌تر و بدون فرمول نویسی انجام میدید. پس حتما این ویدیو رو ببینید و با ما همراه باشید. اگر به تازگی با اکسل آشنا شدین، من به شما پیشنهاد میکنم که حتما به پلیلیست ما مراجعه کنید که لینکش رو در انتهای ویدیو قرار میدم و تمام این آموزش اکسل رو از ابتدا تا انتها نگاه کنید، چون من اینا رو به یه ترتیب منطقی برای کسایی که هیچ آشنایی با اکسل حتی در حد صفر ندارن تا ویدیویی که در آینده براتون میذارم سطح حرفه‌ای تولید میکنم. موفق باشید. سلام و درود مجدد خدمت همه شما عزیزان. در آموزش قبلی بخش سل استایل به شما نشون دادیم که چطوری یه جدول خیلی ساده که ما طراحی کردیم و میتونیم با سلول‌های پیش‌فرض و فرمتی که به روش استایل به اونا میدیم خیلی سریع تغییرشون بدیم و همینطور که الان در شیت قبلی که مال جلسه قبلی میبینید خیلی راحت اون رو تبدیلش کنیم به یه فرمتی که خودمون دوست داریم و طراحی کردیم. اما یه نکته رو لازمه که خدمتتون عرض کنم. این تیبل ها و این جدول هایی که ما ازش تا حالا به نام جدول یاد میکردیم و طراحی میکردیم تو تمام این آموزش ها یه جدول ساده بود که در واقع ما انگار اینو مثلا روی کاغذ طراحی کرده باشیم، هیچ خصوصیت خاصی نداشت، فقط ظاهر و شکل و شمایل اونو ما به شکلی که خواستیم جدولوار در آورده بودیم. اما اکسل خودش یک قابلیتی و یه ابزاری به نام تیبل داره که جدول‌های خود اکسل هستن که فقط بحث ظاهر نیست، بلکه یه سری خصوصیات و یه سری قابلیت‌ها به ما میده که حالا بخشی از اون رو من در این آموزش به شما یاد میدم و اینکه قابلیت بیشتر اون نیاز به آموزش بخش بیشتری از اکسل داره که به مرور بهتون یاد میدم و بعداً میگم که دقیقاً چه کاری میشه با این تیبل انجام داد. ابتدا شما در تب اینسرت میبینید که اینجا یه گزینه به نام تیبل داریم. خب حالا چطوره؟ ما اون محدوده تیبل رو انتخاب میکنیم و این گزینه تیبل رو میزنیم. خودش میبینید به صورت خطچین متحرک نشون میده که مطمئن بشه ما جدول رو به طور کامل انتخاب کردیم یا نه، چون شاید اصلا من فقط مد نظرم بود که این یه تیکش باشه یا حتی بیشتر از این فضا باشه که بعدا قراره چیزی بهش اضافه کنم، که البته محدودیت هم تو این زمینه نداریم. وقتی شما تیبل رو طراحی کردین بعدا هم میشه بهش دیتا اضافه کرد، پس نگران این نباشید. فعلا همون حدی که مد نظرتون رو انتخاب کنید. و نکته بعد اینه که اینجا تیک داره میگه my table has header، یعنی هدر داره این تیبل شما یا نه. خب برای ما داره دیگه، اینجا خطی که توش عنوانا رو نوشتیم، اما اگه نداشت فقط دیتا بودن این تیکو باید اینجا برنامه‌نویسیم. اوکی میکنم. میبینید خودش تبدیل شد به یک جدول پیش‌فرض که یه سری امکانات داره که الان بهتون میگم، اما نکتهش اینه که من اینو کنترل زد میزنم که برگرد به همون حالت عادی. روش دومی که میتونید اینو تبدیل به تیبل بکنید اینه که در صورتی که انتخابش کردین تو همون تب هوم و در بخش استایل فرمت از تیبل داریم. وقتی شما اینو انتخاب کنید میبینید که یه سری فرمت های پیش‌فرض رو برای شما میاره با رنگ و شکل‌های مختلف، که مثلا من به طور فرضی این اولی رو انتخاب میکنم که هدرهاش نارنجی پررنگه و متنش یه خط درمیون صورتی و سفیده. دوباره همون حالت قبلی برامون میاد که میگه مطمئن بشید جدول رو به طور کامل انتخاب کردید یا نه و آیا جدولتون هدر داره یا نه، که من اوکی میکنم. در هر دو صورت میرسیم به همون جای قبلی. همونطور که میبینید یک تب جدید اینجا اضافه میشه که شما تا حالا نداشتید، تبی به نام تیبل دیزاین که تنظیمات تیبل درون این انجام میشه. اولین چیزی که از ظاهر جدول قابل مشاهده هستش اینه که
شما میبینید این تیکای کوچیکی که اینجا پیدا کرده برای فیلتر و سورت و این کارها هستش که تو آموزش بعدی خدمتتون عرض میکنم. اینا رو اتوماتیک به جدول اضافه میکنه. دومین فرقی که کرده، ببینید این شکلایی که در واقع رنگ پسته‌اینا رو به طور یک خط در میون، یک سطر در میون برای شما تغییر داده، برای اینکه به راحتی بتونید اونا رو ببینید، خانه جدول بره بالا و علاوه بر زیباییش. حالا نکتهش چیه؟ من اگر وسط اینا روی عنوان سطر کلیک کنم و یه دونه اینسرت بزنم، یه دونه سطر جدید اضافه بشه، میبینید جدول رو درسته که یه خط بهش اضافه کرد ولی فرمت ها رو خودش اتوماتیک اعمال کرد که این الان باید این رنگ پس زمینه پررنگ بشه، این در واقع ساده باشه. در صورتی که شما اگر که یک جدول خودتون طراحی کرده بودید، مثلا به این شکل درآورده بودین و بینش یه دونه اینسرت می‌زدید، حالا فرق نداره چه در ستون‌ها چه در سطرها، دردسر میشد براتون که حالا باید کل جدول دوباره تغییر میدادید که این حالت یک خط در میانش رو حفظ بکنه. خب من الان دوباره کلیک راست می‌کنم رو عنوان و دیلیت رو میزنم تا به حالت قبل برگردیم. می‌بینید وقتی شما یه سری کار دیگه انجام میدید، از اون تب تیبل ما میاد بیرون و کافیه که فقط دوباره روی این خونه ها کلیک بکنید، اون تب تیبل دیزاین فعال میشه که میتونید انتخابش بکنید. اولین تنظیماتی که قابل مشاهده است اینجا تو بخش تیبل استایل آپشنه که شما میتونید تعیین کنید هدر داشته باشه یا نداشته باشه. میبینید تیکشو بردارم مثلا هدرش میره، این همه قابلیت اتوماتیک هست. توتال رو داشته باشه یا نه، که اگر توتال رو داشته باشید براتون یه سری امکانات همون توتال یا جمع اضافه میکنه. در واقع شما میتونید سری اعمال روی هر کدوم که انتخاب کنید به شما میگه. مثلا حالا چون بعضی اینا رو آموزش ندادیم خیلی کلیتی ازش رد میشم. مثلا اگر اینا سلولای عددی بودش بالا، گفت میانگینشون چقدره، تعدادشون چقدره، ماکسیمومش چقدره، مینیمومش چقدره، یه سری محاسبات رو براتون به صورت سریع بدون نیاز به فرمول نویسی ایجاد میکنه توی تیبل ها. خب دیگه شما در جایی که قرار گرفتید، اگر این تیک رو بردارید میبینید اون پس زمینه های ردیف ها رو براتون برمیداره. یا همینطور اگر که این تیک رو بزنید یه سری پس زمینه یا خط در میان هم این سری برای ستون ها اضافه میکنه. دیگه شما میتونید لاست کالم رو تیکش رو بزنید. یعنی چی؟ یعنی در نظر بگیره که آخرین ستون رو برای من یه ستون جداگونه در نظر بگیرید که فرمتش ربطی به بقیه نداشته باشه. مثلا اگه جدول شما حالت جمع و یه سری اعمال داشته باشه این آخرش، با این کار شما میتونید فرمت اون رو متفاوت کنید. میبینید خودش هم نشون میده. همینطور برای فرست کالم که حالا اینجا چون تیتر داریم میبینید اینور ردیف ها رو برای ما پررنگ کرده، ستون اول رو. و گزینه فیلتر باتن هم که بزنید همون قابلیت فیلتر و سورت رو که بهتون گفتم براتون اعمال میکنه یا اعمال نمیکنه. دوستان قبل از اینکه ادامه آموزش رو داشته باشیم، برای اینکه افراد بیشتری بتونن توی یوتیوب به این ویدیوها دسترسی پیدا کنن، حتما این ویدیو رو لایک بکنید. اگر سوالی دارید حتما در قسمت کامنت ها بگذارید تا من بهشون پاسخ بدم. و اگر هنوز ما رو سابسکرایب نکردیم حتما این کار رو انجام بدید و زنگوله رو حالت آل قرار بدین تا به محض تولید ویدیوهای جدید بتونید به اونها دسترسی داشته باشید. میریم ادامه آموزش رو داشته باشیم. خب موضوع دیگه ای که هستش، هر تیبل میتونه یه نام مشخص خودش داشته باشه. خودش پیش‌فرض یه نامی میده. مثلا اینجا الان زده نکنید تیبل 3، میتونستم اسم اینو عوض کنم. کاربردش کجاست؟ کاربردش در فرمول نویسی هست که میگم بعداً بهتون آموزش میدم که اونجا بعد از نام این جدول استفاده کنید. اگه جدولتون تغییر سایز بده کرده باشه، یه سری خونه و اینا اضافه کرده باشید این پایین که الان جزء جدول نیست، با این ریسایز تیبل میزنید، محدوده رو براتون میاره، میتونید دوباره اضافه کنید با ماوس که مثلا اون قسمت جدید هم شامل بشه. این بخش هم که برای خروجی گرفتن از جدول هست، در این مرحله به کارتون نمیاد. و همینطور اسلایسر قرار دادن برای یه سری قابلیتاییه که بیشتر توی داشبورد سازی به کار میاد، اونم مورد آموزش‌های مرحله بعد هست. و همینطور قابلیت داپلیکیت گیری که اینم در بخش دیگه بهش آموزش میدم. دیتای تکراری رو میتونید باش در بیارین، یا کاربرد جدول توی پیوت تیبل ها که خود پیوت تیبل آموزش جداگانه نیاز داره که قابلیت خوب اکسل هستش.
و یه نکته که وجود داره، شما فرض کنید جدول رو طراحی کردید، دیگه کارتون باش تموم شده، هر کاری دوست داشتین روش انجام دادین و به هر دلیل برای کاری که دارید نمیخواید این حالت جدول بمونه، میخواین برگرده به همون جدول ساده مثل چیزی که خودمون طراحی میکردیم. شما انتخابش میکنید، convert to range رو میزنید، یا یه مطمئنید که در واقع میخواید برگرده به نورمال رنج یا حالت معمولی، میزنم yes. ببینید این شکل شمایلش از دست نداد، اما دیگه اون جدول با اون قابلیت اضافه نیست، یک جدول معمولیه که باش میتونید هر طوری که دوست دارید برخورد بکنید. خب من آندو رو میزنم که این دوباره برگرده به جدول، چون یه بخش دیگه هم هست که باید بهتون توضیحاتشو بدم تو همون تب تیبل دیزاین. شما در بخش تیبل استایل همونطور که مشخصه میتونید هر وقت که خواستین بکنید دوباره فرمت رو به صورت پیش‌فرض تغییر بدیم به یکی حالتایی که اکسل داره که حالتش بیشتر از این حرفاست. اما بازم مثل آموزش قبلی که گفتم ما میتونیم شخصی سازی بکنیم، اینجا هم یه نیو تیبل استایل داره که اگه اون رو انتخاب کنید یه سری گزینه ها هست که شما میتونید خودتون برای خودتون یه فرمت طراحی کنید. مثلا اینجا اسم اینو من عوض بکنم، بزنم مثلا مای استایل. خب اول میگه میخواید فرمت کل جدول رو تغییر بدید یا فقط فرمت در واقع کالم اول، ستون اول رو تغییر بدید که از این تعدادش هم میشه تغییر داد، و دومیش رو یا اولین ردیف رو تغییر بدید یا دومین ردیف رو یا آخرین ردیف رو. اونجا بهتون گفتم که قابلیت آخرین ردیف و اولین ستون و آخرین ستون رو میتونید انتخاب کنید که متغیر باشه. اینجا میتونید فرمت اون رو بدین که چطور متغیر باشه، یا اون خط توتال جمعی که اضافه میکنه یا هیدرها، هر کدوم آنها که دیدین جداگونه میشد اینجا با این تیکا انتخابش کرد، اینجا فرمت اون رو میتونید انتخاب کنید. یا اینکه نه، رو هول تیبل بدین که کل تیبله و فرمت رو کلیک کنید که اینجا بخشی که کاملا دیگه ساده است، اگه آموزش قبلی دیده باشین مشابه اوناست، دیگه توضیح خاصی نمیخوایم بدیم. میتونید فونتاشون رو تغییر بدین که چه فونتی باشه سایزی باشه، این بحثا، یا بوردرها رو انتخاب کنید، رنگ بوردرها چی باشه، ضخامتش چی باشه، کدوم یک از این شکلا باشه، آیا همه خونه ها باشه یا اینکه فقط خونه های داخلی باشه یا خونه های بیرونی باشه، پس زمینه ها چی باشه. و شما در نهایت اون فرمت مد نظر خودتون که انتخاب کرده اوکی میکنید و سیو میکنید. حالا اون فرمت اینجا میبینید توی کاستوم اومده که روش نگهداری نوشته مای استایل. اون استایل که خودتون دادین رو اعمال میکنه به جدول که ما حالا کاری باش نداریم و فقط میخواستم به شما نشون بدم چطوری هستش.